این ویدیو انواع خطوط عابر پیاده در بریتانیا رو معرفی و با هم مقایسه میکنیم تا هر گونه تست در آزمون تئوری در این مورد اومد رو به راحتی جواب بدیم. همچنین در حین تعلیم رانندگی با خیال راحت این خطوط عابر پیاده رو تشخیص بدید و نحوه مواجهه با اونها رو یاد بگیرید. حتما تا آخر ویدیو با ما باشید و اگر ویدیو راضی بودین لطفاً توپق زدم لایک کنید و برای دوستانتون هم ارسال کنید. سابسکرایب هم یادتون نره. بریم سراغ این خطوط و بررسی اونها. بریتانیا 5 تا خط عابر پیاده داریم که خیلی بارز هست. البته بیشتر داریم، 6 تا داریم چون اسکول کراسینگ هم هست، ولی اصل کاریا زبرا، پلیکان، پافین، توکان و پگاسوس هست. هر کدوم نام یک حیوان هست که یادگیری اونها رو جذاب‌تر هم میکنه. مثلا زبرا گورخره، شبیه پوست گورخره. اول بریم سراغ همین زبرا کراسینگ. این خط عابر پیاده به راحتی قابل تشخیصه، از دور هم میتونید تشخیصش بدین، اما برای خود چالشی محسوب میشه و به مراتب در حین رانندگی جلوی ما سبز میشه. زیاد از این خط عابر پیاده. همونطور که در تصویر می‌بینید در دو طرف این خط عابر پیاده 2 تا میله داره با چراغ‌های زرد که دائما در حال چشمک زدن هستن. به شما کمک میکنه که زبرا کراسینگ رو از دور تشخیص بدین. کردن چیه؟ چاله میکنه خطا اشتباه نگیرید، این واسه یه چیز دیگه است. ولی بی ربط هم نیست. معمولا بچه‌ها این خطا رو می‌بینن روش لیلی میکنن. بسیار مواظب این خطوط باشید. اگه 6 دانگ هستید باید بشید 12 دانگ وقتی که به این خطوط میرسید. یه جورایی جزء پیاده رو محسوب میشه. خطوط زیگزاگی هم که در مسیر منتهی به این عابر پیاده میبینید، یعنی حق ندارین اینجا پارک کنید، چون اگه اینجا پارک کنید جلوی دید راننده‌ای که داره میاد نزدیک میشه به این خط عابر پیاده رو میگیرید و عامل تصادف و شما هم مقصر میشه و بای بای گواهینامه. میشه میبینیم ماما. تنها خط عابر پیاده است که دکمه کنترل نداره. بقیه خطوط عابر پیاده پلیکان، پافین، توسان، پگاسوس همه دکمه کنترل دارن. نه عابر نزدیک میشه اول باید دکمه کنترل بزنه. چون دکمه کنترل نداره حق عبور 100% با عابر پیاده هست. قبل از که به خطوط زیگزاگ برسین باید سرعت خودتون رو به شدت پایین بیارید. دو سمت زبرا کراسینگ رو چک میکنید. اگر دیدید عابری داره نزدیک میشه به این خط باید به پایین ترین سرعت خودتون برسین و آماده توقف باشین با رعایت قوانین و چک کردن آینه‌های خودرو. سراشیبی دو سمت مسیر خط عابر پیاده رو اگه ببینید، عابر پیاده اگه پاشو گذاشت اونجا شما باید حتما توقف کنید. چالشی که معمولا راننده باش مواجه میشن این است که موقع رانندگی فقط سمت خودشون رو چک میکنن، در حالی که باید دو سمت خط رو چک کنید حتی اگه وسیع باشه. اگر عابر روی خط باشه شما باید حتما توقف کنید، چه در سمت مسیر شما باشه چه در خلاف مسیر شما باشه. اما اگر عبور کنید افسر راهنمای رانندگی با یک لگد. و نکته دیگه وقتی که به زبرا کراسینگ نزدیک میشیم ستون جلوی ماشین دید ما رو کور میکنه. برای همین بادی لنگویج شما در امتحان بسیار مهمه، یعنی باید خیز برده به سمت جلو و ببینید که عابر حضور داره یا نداره. احساس کردی داره نزدیک به این خط میشه باید قانون MSM رو رعایت کنید و توقف کنید. خود عابرها هم اینقدر این بلا سرشون اومده خودشون هم از این خطا میترسن، پس اونها هم یکم مکس میکنن، ولی این موضوع توی امتحان رانندگی مهم نیست. شما باید حواستون رو جمع کنید وگرنه دوباره میزنم به خونتون. اگر روی این خط سبقت بگیرین که دیگه کلا گرفتن گواهینامه با کرامل کاتبین است. اما بریم سراغ خط عابر پیاده بعدی یا پلیکان. نمیدونم چه ربطی داره به پلیکان کراسینگ. فرقش با قبلی اینه که این خط دو سمتش دکمه داره و شما برای عبور از اون دکمه‌ای که روی جعبه زرد متصل به چراغ راهنمایی هست رو فشار میدید، منتظر میمونید چراغ سبز بشه و بتونید از این خط عبور کنید. این برای عابرین هست. به عنوان یک عابر نیاز ندارید که حتما نگاه کنید به چراغ. پلیکان کراسینگ وقتی که چراغ برای شما سبز میشه بوق میزنه، شما تا زمانی که بوق ادامه داره میتونید از این خط عبور کنید. بوقی هم که میزنه ممتد نیست، دین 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 میکنه. نمیدونم نمیتونم عداشو در بیارم. رنگ این چراغ‌ها بسیار مهمه. صدای بوق که قطع شد درد چشمک زن روی چراغ راهنمای رانندگی نمایش داده میشه و شما به آهستگی میتونید آماده بشید برای عبور زمانی که سبز شد چراغ برای شما. به عنوان راننده دقت کنید که گاهی عابرین تا صدای بوق میشنون پرن روی خط، یا افراد سال خورده زمان کافی ندارن برای اینکه از خط عبور کنن. پس شما تا زمانی که صدای بوق میشنوید بعدش چراغ چشمک زن زرد رو میبینید، این چراغ چشمک زن زرد برای این هست که به عابرین اجازه بده که عبور کنن
و شما حق عبور از اینجا رو ندارید. اگر آب روی خط دیدید و حرکت کردید باز هم دیگه خودتون میدونید چه بلای سرتون میاد. در تمام خطوط عابر پیاده به غیر از زبرا کراسینگ که اصلا چراغ نداره، اگه حتی سبز هم شد، سبز هم بود، باید احتیاط کنید. یعنی به اینجا نزدیک میشین کلا باید سرعتتون بیارین پایین. در اینجا خطوط زیگزاگ هست، عین همون چیزی که توی زبرا کراسینگ دیدیم. پس کلیه مراحلی که برای زبرا کراسینگ انجام میدید رو باید رعایت کنید. فرقش اینه که در اطراف این خط نرده‌های آهنین گذاشتن. این نرده‌های آهنین گذاشتن که یعنی عابرا نپرن وسط خط عابر پیاده. اگر روی استاپ لاین قرار بگیرید یا جلوتر از استاپ لاین، یعنی خط سفیدی است که تو تصویر هم می‌بینید، قرار بگیرید، شما پوینت منفی می‌خورید. اگه چراغ زرد شد ولی چشمک نمیزد یا همون امبر ترافیک لایت، باید قانون چک کردن 3 آینه خودتون رعایت کنید و آماده توقف بشید، چون بعدش چراغ قرمز میشه. عبور از چراغ زرد فقط در صورتی قابل قبول است که شما تقریبا خط رو رد کرده باشین و بعد چراغ زرد بشه. اشکالی نداره، اون لحظه نباید محکم بزنید رو ترمز، چون احتمال تصادف خیلی میره بالا، مخصوصا اگر که بارندگی باشه یا جاده لغزنده باشه، پس نباید کوبید رو ترمز. معمولا گاهی وقتا چراغ زرد چشمک زدن هست، خدا پشت سر شما بوق میزنه، شما رو تشویق میکنه به عبور. باباش گواهینامه شما مهمتره یا بوق اون اسکل؟ پس این چراغ برای زمان دادن به آبره. اگه کسی بوق زد من بهتون مجوز نشون دادن انگشت وسط به اسکل پشت سری رو خواهم داد. چراغ که سبز بشه ممکنه آبر هنوز روی خط باشه، ممکنه جلوی شما ترافیک باشه و شما موقع حرکت مجبور بشین روی خط توقف کنید. پس آنالیز خوب مسیر پیش رو و آبر و ترافیک یک عنصر مهمی است که گاهی حتی افسر راهنمایی از خطای کوچک شما میگذره و گواهینامه رو 2 دستی تقدیم میکنه بهتون و برید حالشو ببرید. خط آبر بعدی یا پافین خیلی بامزه است. هیچ این چه ربطی به اون داره؟ زبرا رو میشه یه کاریش کرد، ولی پافین رو کجای دلم بذارم الان؟ مختصر کلمه pedestrian user friendly intelligent. این من یکی که نفهمیدم چه ربطی به پافین. شما اگه فهمیدین کامنت کنید. این خط خیلی شبیه به خط قبلی هست، برای همینم بهش میگن خواهر کوچیکه خط قبلی. یعنی پلیکان خواهر بزرگ است، پافین خواهر کوچیک است. وقتی توضیح میدم شباهت و تفاوت‌هاشون رو متوجه بشید. پافین نه تنها کوچکتر هست بلکه باهوشتر هم بهش میگن، برای همین کلمه اینتلیجنت استفاده شده. این نشون میده که این خط عابر پیاده هوشمند هست. نوع عملکرد در پافین یا همون خواهر کوچیکه طبیعتاً خیلی شبیه خواهر بزرگی یا پلیکان هست، اما پافین باهوشتره. چرا؟ چون به سیستم‌های هوشمندتری وصله. بیچاره خواهر بزرگا. این خط عابر پیاده سنسور هوشمند داره. یعنی چی؟ یعنی هر کس پاش روی خط باشه هرگز برای شما سبز نمیشه چراغ که حرکت کنه، یا وقتی که عابر پیاده روی خط بود چراغ همینجور قرمز میمونه، یا مدت زمان قرمز بودن چراغ بیشتر میشه. مثل پلیکان هم دکمه داره که نوشته دکمه رو فشار بده، منتظر علامت باش. شکل نرده ها و خطوط هم مثل خواهر بزرگ پلیکان خانم هست. برخلاف پلیکان، پافین زرد چشمک زن نداره چون هوشمندتر هست. پس الان متوجه شدید زرد چشمک زن در پلیکان برای چی هست؟ برای عبور عابرین هست. وقت بده بهشون. عملکرد چراغ‌های پافین دقیقاً شبیه به عملکرد چراغ‌های عادی راهنمایی رانندگی هست. خب رنگ اول یا چراغ اول قرمز، یعنی قبل از خط استاپ سفید باید توقف کنه. مثل پلیکان اون هم همین خطوط رو داره با همین حالت. رنگ زرد چشمک زن یا این چیزا نیست، رنگ زرد ممتد هست یا امبر ترافیک لایت یا استیدی امبر لایت. چون قوانین این چراغ‌ها شبیه چراغ‌های راهنمایی رانندگی عادی هست، پس زرد که می‌بینی آماده توقف میشید، چون بعد از زرد میشه قرمز. اما در پلیکان وقتی که زرد چشمک زن هست بعدش برای شما سبز میشه. اینجا یه چراغ دیگه به نام زرد و قرمز هم داریم. وقتی با هم دیگه روشن میشه باید دقت کنید قبلش و بعدش چه رنگی میشه. این سوالا بارها توی امتحان اومده، خیلی اشتباه زدن. برا کراسینگ فلاشینگ امبر لایت داره مثل پلیکان، باقی خطوط عابر پیاده چراغاشو هیچ فرق نمیکنه. قانونیش هم همونه.
اگر چراغ پافین کراسینگ لایت امبر باشه و شما عبور کنین کار تمام هست. بریم سراغ خط بعدی یا توکان یا شاید شما بگی توسان، فرق نمیکنه. اسمش کلا بی ربط است. توکان یک پرنده باحال میوه خور خوشگل بامزه است. سینه‌هاش تو تصویر هم میبینید. اما توکان برای عبور هم آبرین هست هم عبور دوچرخه سواران. دوچرخه ها میان وسط توی توکان. البته دوچرخه سواران ببخشید گشاد، چون حاضر نیستن پیاده‌شن رد شن. کلن بی تربیته. یعنی هم آبرین و هم دوچرخه سواران در کنار هم از این خط استفاده میکنن. پس اسم دوچرخه اومد یاد توکان کراسینگ بیفتین. این خط وسیع تر هست از خطوط قبلی. بیشتر هم این خطوط رو در نزدیکی پارک ها و محل عبور دوچرخه سوارها میبینیم. مثل قبلی ها هم دکمه داره. شباهتش با پافین این هست که این هم چراغاش با زرد چشمک زن یا فلاشینگ امبرلا ترافیک لایت دیوونی شدیم نداره. عین چراغ‌های راهنمایی عادی عمل میکنه. میریم سراغ خط عابر پیاده بعدی. آره، پگاسوس کراس برای آبرین و اسب‌سوار هاست. قبلی خط عابر پیاده دوچرخه ها بود. این آبرین و سوارکاران هست. اما نکته‌ای که باید در نزدیکی این خطوط رعایت کنید اینه که چون اسب‌ها در حال حرکت هستن اگر گاز بیخود بدید توی منطقه اسب‌ها رم میکنن، گواهینامه شما پرپر. پس شما باید با کمترین صدا به این خطوط نزدیک بشین. فاصله شما با سوارکارها هم باید نسبت به خطوط عابر پیاده قبلی بیشتر باشه. ولی خدا رو شکر بالاخره شباهتی توی این اسامی با خطوط کشف کردیم. البته زبرا خوب بود چون پگاسوس یعنی اسب بالدار. خدایا شکر، بالاخره یه چیزی فهمیدیم. یه نکته که اون اولم گفتم اسکول کراسینگ هست ولی قبلا توضیحش دادم توی مجموعه قبلی رو ببینید. سرعت مجاز تو منطقه اسکول 20 مایل هست. اگه بیشتر بشین بای بای. خدایش هر کس هم لایک نکرد، کامنت انگلیسی نذاشت، تاب نکرد. جوری دعا میکنم بدترین و بداخلاق‌ترین افسر راهنمایی همچین بخوره به پستتون که حالتون رو جا بیاره. وقتی تو رو دارم همه چی ردیفه، منو میکشه چشمات که همه رو حریفه.